سلام بر بینندگان عزیز برنامه پرتو نور، تشکر میکنیم از شما که بار دیگر فرصتی شد که این برنامه را تماشا کنید. به نام خداوند هستی بخش، بار دیگر در حضور آقای بازرگان هستیم. تشکر میکنیم از ایشون تشریف آوردن و ساعتی رو با ما و با شما میگذارن. بندم سلام عرض میکنم خدمت بینندگان عزیز و ارجمند. امیدوارم که برنامه امروز ما مورد پسندتون قرار بگیره و فایده و تأثیری انشاءالله داشته باشه. خیلی متشکر آقای بازرگان. عنوان صحبت امروزمون قهرمانان و پیشگامان هست. حالا ببینیم به چه دلیلی این انتخاب شده. اگر خاطرتون باشه برنامه ای رو عرضه کردیم در ارتباط با سوالی که مطرح شده بود در انتخاب افرادی رو که مجله تایم به عنوان مرد سال و یا زن سال شناخته بود، که آقای بونو و آقای بیل گیتس و خانومشون انتخاب شده بودند سال گذشته، و تحلیلی رو با آقای بازرگان داشتیم در اون برنامه. از دید معنوی آنالیز شد و سوالاتی که در این مورد مطرح شده بود با شما در میان گذاشتیم. بار دیگر در می گذشته، نه چندان می 2006، مجله تایم یه لیستی مقاله تهیه کرده که لیستی از 100 نفر از افرادی رو که تأثیر حالا مثبت یا منفی در جهان گذاشتن چاپ کرده بود. نکته رو که اینجا مورد نظر بود، به نظر میاد حدود 10 نفر از اونها از کشورهای اسلامی جهان اسلام هستن و حتی 2 نفرشون هم ایرانی بودن، درست؟ بله. شاید یه مقدمه شما در این مورد بفرمایید تا من بعد سوالای بعدی رو مطرح کنم. بله، خب حالا اصلا این سوال مطرحی که به چه درد ما میخوره، طرح گزینش مجله تایم، من فکر میکنم از این جهت خیلی مفیده برای ما ایرانی ها که با شخصیت هایی که در دنیای امروز مطرح هستن بیشتر آشنا بشیم، و خب به خصوص جوانان ایرانی، یعنی اصولا با شخصیت های برگزیده پیشتازان در رشته های مختلف علمی هرچی آدم آشنا بشه خب انگیزه ای میده برای آدم که کار و تلاش بیشتری بکنه. مجله تایم در واقع همینطور که گفتن عنوانش هستش The Lives and Ideas of the World's Most Influential People، در واقع کسانی که بیشترین تأثیر رو صرف نظر از مثبت یا منفی بودنش گذاشتن. The people whose power, talent or moral example is transforming our lives، اونا که دنیا رو فعلا تغییر دادن در سال گذشته. خب این از نظر اطلاعات عمومی برای ما جالبه. در 5 رشته اینا رو تقسیم کرده، حدودا مثلا تو هر رشته 20 نفر، یکی لیدرها هستن و انقلابیون، اونا که رهبرهای سیاسی جهان هستن، حدودا مثلا 20 نفر 21 دو نفر رو انتخاب کرده. بعد ارشاد که thinkers یا scientists، اون کسانی که در بعد علمی منشأ اثر و تحولات بنیادی شدن، یکی در مورد heroes and pioneers، اونایی که نقش پیشتازی و قهرمانی، حالا نه قهرمانی ورزش، در هر زمین‌های انسانی قهرمانی داشتن. یکیش راجع به builders and titans، سازندگان، اونم در زمین‌های مختلف هست. و آخریش هم آرتیست ها و کسایی که انترتینر هستن، مشغولیت برنامه‌های تلویزیونی، نمیدونم، مشابه سینما، بیشتر جلب بله توجه مردم رو کردن. اصولا در 5 زمینه است. همینطور که گفتند بخشیش همه امریکایی نیستند، بخشیش متعلق به جهان سوم هستش، حدود 10-12 نفرش از کشورهای مختلف هستند، کشورهای عربی یا از ایران هستش، حدود 1/4 خانوما هستند،
بنابراین در زمینه های متفاوته که خیلی مثبته که نگاه بکنیم که طبق چه گزینشی اینها انتخاب شدن. بله خیلی اینا خلاصی از زندگی اینا گفته شده اونجا. بله من حتما برم که مثلا تایتلشون چی هست بله. و خلاصه زندگیشون چی هست نصف صفحه در واقع در مورد هر کدوم گفته یه بله. چیز طولانی هست که بله. قاعدتا وقت ما اجازه نمیده که همه درسته. رو کاور بکنیم، ولی میخواستم شاید قبل از شروع بحث شما در مورد آیا مجله خودش به اصطلاح نظری در این مورد داده و آیا نظرش به صورت بیطرفانه بوده یا از یه جهاتی بایاست ممکنه باشه، طرفگیری کرده باشه؟ شما خودتون نظری در این مورد دارید قبل از اینکه جزئیات تک تکش رو بریم جلو؟ ببین در هر حال گزینش از طرف یک مجله است که تو امریکا داره منتشر میشه. خب خیلی بدیهیه که از زاویه نگاه مردم امریکاست به جهان و به خصوص مجله تایم. خب حالا من نمیخوام وارد جزئیات بشم، معلومه متعلق به چه جریان سیاسی یا مذهبی هستش در امریکا، اصولا رسانه ها بیشتر از کجا متاثر هستند. به هر حال یک گزینشی است که اینا انجام دادن. الزاماً این نیست که این 100 نفر تو دنیا واقعا اینا برگزیده ترند و بیشترین تأثیرات رو گذاشتن. برای ما این مهمه که ببینیم با این زاویه نگرش چه کسانی برگزیده شدن. اینش برای ما مهم است، وگرنه شخصیت‌های ممکنه خیلی مهمتری در ما توی کشورهای دنیا سوم یا تو مملکت خودمون بشناسیم که از کسانی که اینا برگزیدند مناسب تر بودن برای این انتخاب. البته کاملا جهت داره، آدم میبینه. فرض کنید از 10 نفری که از کشورهای منطقه جهان اسلام غیره هست، شاید 5 نفرشون رو جز اون لیدرها انتخاب کردن. نفر اولش هم رئیس جمهور ایرانه. اون منظورش چیز مثبت نیست، میگه اینا که مطرح بودن تو دنیا تأثیر منفی یا مثبت گذاشتن. یا اون چند نفر دیگه هم مثلا فرض کنید پرویز مشرف هست از پاکستان، یا مثلا ایمان الظواهری، این متفکر، مغز متفکر القاعده، یه جراح مصریه ولی اونو با لباس آخوندی انداخته و در اون از اون بعد به اصطلاح تروریستی مطرح کرده، یا از زرقاوی رو مثلا، یا رهبر جدید حماس رو. یعنی نگاهش به این طرف و گزینشش از ناحیه کسانی است که افکار عمومی جهان اینا رو مظهر خشونت و افرادگری و تروریسم میشناسه. گزینشاش خیلی حساب شده است. حالا بعد که بیشتر وارد شدیم من در زمینهای دیگه هم توضیح خدمتون میدم، ولی با وجود این برای ما مفید خوندنش به عنوان اینکه اصولا خیلی هاشم ما نمیشناسیم. آگاه شدن به این که چه کسانی چه کارهایی در دنیای امروز کردن در جهات علمی یا سازندگی اینا مهمه. فرض کنید مثلا در قسمت بیلدرها رهبر دبی رو انتخاب کردن، یکی از کسانی که گزیده شدن. خب اینی که چطور یک دموکراسی هم که تو اون کشور نیست، ولی یه نفر چطور میتونه عاشق مملکتش بشه، چگونه فعالیت کرده، تلاش کرده، دبی رو از اون وضعیت فلاکتبار 30-40 سال پیش به جایی رسونده که دیگه حالا شهر نمونه است تو دنیا از نظر تمیزی، ساختمان، نمیدونم وضعیت روابط مردم، ترافیک و خیلی مسائل دیگه که دیگه شهرهای امریکایی، اروپایی هم باید به اونجا نگاه بکنه. نشون میده که حتی تو سیستم‌های قبیلگی هم میشه که چنین پیشرفت‌هایی حاصل بشه. به هر حال مفصلی که حالا وارد اجازه بدین جزئیاتش نشیم مگر چیز کلی مورد نظر. این لیست رو که شما چند نفری رو گفتید و منشن کردی، الزرقاوی همین در جون 2006 اوایل جون 2006 تحت یه سری عملیاتی که در عراق شد اعلام کردن که کشته شده. البته این لیستی که در آمده قبل از در می 2006 در آمده بود. بله. سوال بعدی آقای بازرگان، یه به نظر میاد آقای کردستانی هم جز اون لیست هست. بله. که قاعدتا مثل این که منشن نشده،
من دقیق نخوندم اون قسمت رو که ایرانی هست یا نیست، یعنی نشنالیتیشو ایندیکیت نکرده، درست است؟ درسته بله. خود اینم اتفاقا همین مطلب قبلیتون رو نشون میده که ببین اونجایی که میخواد الغای جنبه منفی بکنه میگه اینا متعلق به کشورهای عربی ان، اسلامی ان، ایران ان، اینور اون برن، ولی وقتی که یه نفر رو به عنوان یک تاثیرگذار خیلی زیربنایی معرفی میکنه اصلا نگفته این مسلمانه یا ایرانیه، به عنوان امید کردستانی خب این میگه که البته نه سی او ای گوگل هستش و نه به اصطلاح فاندر اونجا بوده. گوگل 1998 تأسیس شد، این یک سال بعد میپیونده به اونجا، میگه نفر اصلی نیست ولی مغز متفکر و پشت صحنه او هستش و اندیشه های او، ابتکارات او هستش که فقط در ظرف یک سال 6 بیلیون دلار در واقع سود توی قسمت اقتصادی این شرکت به وجود میاره برای اونها، مشتری هایی که جذب گوگل میشن و گوگل رو تبدیل به یک نهاد جهانی میکنه، در واقع در مثل اینکه تحقیقات، امکان تحقیق، کامپیوتر میاد دیگه به همه جای دنیا، تو همه خونه ها. میگه اون نقشی که اپل مثلا 30 سال پیش در کامپیوتر داشت الان گوگل ایجاد کرده، یا اینطوری که وقتی مثلا زیراکس تو دنیا اومد یا فرض کنید در امریکا مسئله پست مطرح شد، این تحولاتی که در هر مقطع زمانی اتفاق افتاده، میگه گوگل الان یه مرتبه در مسئله کامپیوتر ایجاد کرده و مغز متفکر و برنامه ریز توی این بخش به اصطلاح اون، چون مدیر مالی، مدیر اقتصادی گوگل هست، ولی اینجا اصلا ذکر نشده که ایشون ایرانیه، بک‌گراندش چگونه بوده. هر زمینه که خود این گزینش‌ها نکات ظریفی توش هست، چرا که اون جای منفی هست شما منشن میکنید، ولی وقتی هم که یه کسی رو که این تأثیر رو در سطح جهان داشته کوچکترین اشاره هم نمیشه که این سوابقش چی از کجا اومده چی کار است. خیلی متشکرم. آقای بازرگان شما اشاره کردید به دو لیست، در اون لیست دو خانم هستن که یکی از سوریه هست درستی، بله، و یکی هم از پاکستان. بله. میشه توضیح خواهش کنیم توضیح بیشتری در مورد این دو نفر اگر اطلاعاتی دارید به ما بدید؟ دو نفر که انتخاب کردن، یه خانم سوری هستش، خانم 47 ساله است، خانم وفا سلطان، یه سایکاتریسته. خب این حدود مثلا 20-25 سال پیش تو مملکت خودش تو سوریه یکی از اقوامشون یا دوستاش که استاد دانشگاه بوده ترور میشه توسط همین گروه های افراطگر اسلامی، الله اکبر مثلا گفتن، چیکار کردن، ترورش کردن. این خانم از اون موقع ضد اسلام میشه، در حالی که خب چه ربطی داره، شاید 99% مسلمانان با این کارا مخالف باشن. آیا میشه به خاطر بعضی کارهایی که تو ایران هم فرض کنی قتلای زنجیره‌ای انجام شده اینا رو کسی بذاره به حساب اسلام، بخواد بگه که آقا اسلام از توش همچی چیزایی در میاد؟ خب بله، تو هر مذهبی، دینی، آیینی، مردمی بالاخره گرایش‌های مختلف پیدا میشه. اون خانم برای اولین بار برای نشریه الجزایری مصاحبه‌ای کرد، بعدش هم تو اینترنت شروع کرد مقالاتش رو علیه اسلام نوشتن و بعدم نیویورک تایمز و لس آنجلس تایمز و باش مصاحبه کردن و سی ان ان، و حالا شده یه بلنگوی، یه چهره در واقع ضد اسلام، ولی بیشتر مثلا ضد افراطگری و تروریسم. حالا کتابایی هم قراره بنویسه، یک بنیادی رو میخواد تأسیس بکنه. به هر حال اینو الان چهره کردن در حمله به اندیشه مثلا مسلمان ها. خب این گزینش خودش نشون میده یه جهتی رو. یا یه خانم دیگه که معرفی کردن، خانم محترم بیبی، یک دختر پاکستانی است که داستانش رو چند وقت پیش تو روزنامه ها خیلی نوشتن. این خانم تو روابط قبیلگی که نمیدونم در جنوب پاکستان هست، برادر این خانم با یه دختر خانومی از یه قبیله مثلا سطح بالاتر گفتگوی میکنن، قدم میزنن، اهالی اون قبیله خیلی بهشون بر میخوره که از این قبیله سطح پایین جرأت کرده با یه دختری از قبیله ما، و در دادگاه قبیلگی تصویب میکنن که به خواهر این خانم، خواهر این پسری که حالا به خودش اجازه ده،
خواهره رو میگیرن، 4 تا جوون از اون قبیله تجاوز وحشیانه ای به این زن میکنن، یه دختری که معلم قرآن هم بوده، و بعد اینو لخت رهاش میکنن به اون قبیله. که این یادتون باشه اگر کسی مثلا حالا بخواد به دخترای قبیله ما نزدیک بشه حرف بزنه، این سزاش. یعنی علمای اون ده این رأی هم دادگاه قبیلگی میده. خب آیا این حتی تو پاکستان یه امر همگیره؟ اصلا این واقعا تو ایران اینطوریه؟ کسی جرأت داره این کارو بکنه؟ تو مصر جرأت داره؟ یعنی یه چیز کوچیکی رو از توی یک روابط قبیلگی آوردن که ربطی هم به اسلام نداره. اسلام میگه اگر کسی زنا کرد حتما 4 تا شاهد عادل، 4 نفر، اگه 3 نفرم برن شهادت بدن، هر کدوم اون 3 نفر 80 تا ضربه بهشون شلاق باید بزنن طبق قوانین فقهی. 4 نفر اگه پیدا شدن، شهادت دادن، آزمایش کردن، دیدن که این کار شده، تازه کیفری براش تعلق میگیره. این که دیگه رسما تو قرآن هست. حالا یه جا توی قبیله ای برن به جرم اینکه این آقا پسر اومده یه حرفی با یه دختری زده، خواهرش رو این بلا سرش بیارن، خب چه ربطی به اسلام داره؟ حالا میگن این قهرمان چهره به اصطلاح جهانی شده. چرا؟ برای اینکه زنا اگه همچین بلای سرشون میامد یا خودکشی میکردن اونجا، میگه خیلی از این چیزا کیسا تکرار میشه در سال، یا پدرشون و برادرها میکشتن اونا رو این لکه ننگ رو پاک کنن که این آبرو نباشه، یا از اونجا میرفت. ولی این دختر جلو میفته، مراجعه میکنه به دستگاه های دادگستری و بالاخره اون 4 نفر رو محکوم میکنه، غرامتی میگیره. خب این درسته که زحمتی کشیده، همتی کرده این خانم، ولی این دیگه در سطحی نیست که مجله تایم بخواد به عنوان یه قهرمان جهان، اونم نماینده مثلا جوامع اسلامی. ملاحظه میفرمایید؟ این به طور طبیعی نشون میده. شما فرض کنید تو خود ایران خودمون، شما کهریزک رو بریم ببینید، یه خانم بهادری زاده، خب هزاران نفر، ده ها هزار نفر رو در طول مثلا این 40-50 ساله، سالمندان و معلولین رو، کودکان رو، یه خانم اونجا رو اداره کرده، یا کودکان سرطانی که در ایران هست، یه خانم هست که داره اداره میکنه، شاید چند صد دکتر دارن اونجا دارن کار میکنن. چه نقش عظیمی اینا تو ایران دارن. مطمئن باشین تو پاکستان و هندوستان و یا کشور دیگه اسلامی هم از این شخصیت ها هست. اینا مطرح نمیشن. بعد یه دختر روستایی که یه همچی جنایتی شده دربارش، البته خب اون همت بزرگی کرده، ولی این رو به عنوان یه قهرمانی تو جوامع اسلامی، معناش اینه که جوامع اسلامی دوتا خانم که انتخاب کردن، هر دو از چه زاویه ای؟ اینا یه مقداری به اصطلاح آدمو تحریک میکنه که مثل اینکه کاسه زیر نیم کاسه ای از این گزینشا خیلی بی حساب و کتاب نیست. آقای بازرگان، در ارتباط با اون خانم وفا سلطان اهل سوریه که صحبت کردید که این به اصطلاح مظهر ضد اسلام شده، قاعدتا ایشون یک اسلامی رو تحت نظرش هست که به اصطلاح داره مخالفت میکنه باهاش. آیا کلن زیر ریشه اسلام داره میزنه، یا یک اسلامی رو که در یک سری از کشورها، یک سری از جوامع اجرا میشه داره مخالفت باهاش میکنه؟ شما اطلاع بیشتری در این مورد دارید؟ بله، من بعضی از مقالاتی که اتفاقا خانومای دیگه، خانومای مسلمون دیگه با اون نوشتن، بعضی تبادل مقالات رو دیدم که اونام همین حرف رو میزنن که به هر حال یه دست نیست، نه مسیحیت، نه یهودیت، نه اسلام. بالاخره مردم با خصلت‌های خودشون دیدگاهی مختلف دارن. میگن آقا اون دیدگاه نماینده دیدگاه اکثریت مسلمان ها نیست، اگه یه دی کارهای افرادگری میکنن که چنین چیزی به نام اسلام نمیتونه گذاشته بشه. ولی اون خانم نه، به طور ریشه‌ای مخالفه، یعنی در برابر اسلام قرار گرفته، نه یک وجه خاصی رو که افرادگری هست. درست. بقیه اتفاقا خیلی رد میکنن اون کارا رو، ولی میگن که نه، اسلام واقعی چنین ایشون بیشتر رفته، برای ایشون کل در واقع درست مذهب کنار گذاشته. در اون لیست شما اشاره کردید که 5 نفر از رهبرهای سیاسی هستن. بله. و آقای احمدی نژاد رئیس جمهور ایران هم جزوش بوده. بله. به نظر میاد. بله. و
افراد دیگری هم هستن. میشه یه توضیح در مورد اون تعداد؟ حالا ما مسئله سیاسی رو مطرح نمیخوام اینجا بحث سیاسی بکنیم، ولی میخواستیم ببینیم که بله اون پنج تا عرض کردم، یکی آقای احمدی نژاد هست، یکی پرویز مشرف پاکستان هست، یکی ایمان و زواهری هستش، بله یکی زرقاوی، یکی هم رهبر حماس در واقع هنیا، اسماعیل هنیا. درست. این پنج تا رو که خب مطرح بودن و تاثیر رو گذاشتن تو دنیای. حالا افراد دیگری که مورد توجه شما قرار گرفتن، کسای دیگری که فکر میکنید تو لیست بودن و به اصطلاح چشم شما رو گرفته، کیا بودن به نظر شما؟ به نظر رهبرای سیاسی؟ نه غیره. بله. غیر از اونها. بله، به جز رهبرای سیاسی به کسان دیگه هم خب جالبه که ما بدونیم این گزینش کیا هستن. مثلا فرض کنید یه خانوم پرنساسیل، ایشون یه زن سیاه پوستی هستش، تو زن خانه‌دار سیاه‌پوست تو محله هارلم. میگه این خیلی ناراحت بوده که چرا همشهریاش، هموطنانش، هم نوعانش گرفتار بیماری ایدز میشن. خب کاری هم دست این که بر نمیامده، این یه مراسم دعا میذاره در اون منطقه. خب اوائل مسخرش میکردن که با دعا که نمیشه با ایدز مقابله کرد. میگه خب ما که کاری از دستمون بر نمیاد، دعا میکنیم برای سلامت اینا. ولی نشون میده همین مراسم دعا افکار و اندیشه ها رو داره جلب میکنه به خطرات این بیماری که داره گسترش پیدا میکنه. یواش یواش این مراسم دعا سرایت پیدا میکنه تو کلیساها هم، یواش یواش میذارن مناطق عمدتاً سیاه‌پوست، یواش یواش جمعیت بیشتر میشه، آموزشی میذارن به دنبالش و را افتادن این خانوم و رفتن به کلیساها رو توضیح میده که چگونه هی میره به اونا هشدار میده که آقا شما فقط بعض میکنید، دارین خطابه فقط میکنید. اونا میگن ما وظیفه‌مون خب همینه دیگه، ما که مسئولیت اجرایی نداریم. و او میگه نباید آموزش بدین، جلو این کارا گرفته بشه، پسر و دخترها باید بدونن که چگونه با هم روابط داشته باشن. یواش یواش فعالیت این باعث میشه که جلب توجه میکنه، موج موومنت حرکت ایجاد میکنه، کارش بالا میکشه، ملاقات با بوش میکنه، قراری میذاره و ملاقات میکنه، بودجه‌ای که برای ایدز اختصاص پیدا کرده بود اونو بالا میبرن. میبینیم یه خانومی از یه محله کوچیکی یه کاری رو شروع کرده، یه مرتبه گسترش پیدا میکنه در سطح امریکا برنامهش. خب این خیلی آموزنده است، نشون میده که هیچ وقت نباید ناامید بشه، با مینیمم امکانات میشه ماکسیموم در واقع چیزا رو داشت، نتایج رو در واقع به دست آورد. یا در یه قسمتی همکاری دو تا رئیس جمهور، بوش پدر و کلینتون رو میگه که در واقع اینا رو با هم مقایسه میکنه، میگه اینا اصلا مطلقاً هیچ چیزشون به هم نمیخوره، تحصیلاتشون، سوابقشون، پدر مادرشون، خانوادهشون، اصلا دو تیپ مختلف. ولی میگه وقتی که منافع ملی مطرح میشه، یه بار مسئله همین سونامی رو مطرح میکنه، یکی هم همین طوفان کاترینا، که وقتی که این چیزا پیش میاد دیگه اون اختلافات حزبی رو باید کنار گذاشت دیگه. این درس برای ما، آیا تو کشورهای دنیای سوم رؤسای جمهور آمدن با هم دیگه کار بکنن، همکاری بکنن، اونا که به حالت قدرت افتادن، مثل اینکه یه کینه و یه دشمنی به وجود میاد. فاندی که اینا گذاشتن و پولایی که جمع کردن از نامشون در واقع استفاده کردن، کنار هم قرار گرفتن برای اینکه بتونن با این معضلات اجتماعی مقابله بکنن. این منافع ملی مقدمه بر اون اختلافات سیاسی که دو نفر وابسته به دو حزب سیاسی دارن. یا در یه جای دیگه این یان فیشبک رو به عنوانش این هست blowing the whistle on torture، اول کسی که سوت شکنجه رو در امریکا به صدا در آورد. خب این داستان این یک سرباز معموله، یه جوان 27 ساله که در زندانهای عراق بوده و خب میدیده که چه داره میگذره، این چیزایی که بعدن حالا تو اینترنت رفت و نمیدونم عکسایی که مردم دیدن که چگونه اونا رو لخت میکردن، اینا از سر کوله هم بالا برن، عکسای یادگاری مینداختن، با هم دیگه شروع میکردن به خندیدن، افسار بگردن، اینا مینداختن، اینا که خب اینجا معلوم نبود.
تلاش های این جوان رو نشون میده که میگه ما به ما تعلیم داده بودن تو ارتش که وطن، وجدان، دونه دونه اینا رو میگه. ما این ارزش ها رو به ما تعلیم دادن، ولی من رفتم اونجا دیدم که همه اینا داره زیر پا گذاشته میشه، چه حقوق بشری، چه انسانیتی، چه اخلاقی. و شروع میکنه به تلاش برای گزارش این مسئله به افراد بالاتر. 18 ماه به این بی‌اعتنایی میکردن، سر میدوندن، هی پله پله میره به مقامات بالاتر. به بنبست وقتی میرسه میونه تو ارتش نمیتونه کار بکنه، میاد به یکی از سناتورها مراجعه میکنه. خود این نشون میده که واقعا بشر تو انسان‌ها میتونن کسانی پیدا بشن. اینطور نیست که آدم بگه همیشه المأمور و معذور، من مأمورم و گفتن این کار بکن میکنم. به خصوص تو ارتش، تو ارتش میگه سلسله مراتبه، هیچ کسی حق نداره یه درجه بالاتر بره، هر گزارشی به یه درجه بالاتر میره. این وقتی که هی رفته بالا دیده بی‌اعتنایی بهش میکنن، سر میدوننش، خونسا میشه تلاشاش، تسلیم نشده، متوقف نشده، هی رفته بالاتر تا آخر رسونده. این سوت شکنجه از طریق این زده شد. یه مرتبه دنیا، یه مرتبه خود حکومت امریکا متوجه میشه که چه میگذره. خود این به عنوان یه قهرمان حالا میگه کاری که او کرد شبیه یه نام دیگه میبره، یه خلبان امریکایی تو جنگ ویتنام. اون موقع اون کشتاره که میشد او بود که آغازگر بود، اون قتل عام، اون اسمی بود یک دهکده ویتنام بود، لا اسمش هم یادم رفته. خب شهر زندگی این رو میده. خب اینا واقعا قهرمان هستن. در قرآن هم یه آیه هستش که میگه که یا ایها الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شهداء لله، میگه شماها باید نمونه های عدالت باشید، مدل ها و الگوهای انسان های خدایی باشید. ولو علی انفسکم، اگرچه علیه خودتون، اول والدین یا علیه پدر مادرتون یا فامیلتون. معناش اینه که اگر آدم دنبال عدالت، دنبال انسانیت، شرف، ارزش‌های اخلاقی هست، میخواد یه انسان خدایی عمل بکنه، اگه ارتششم، ملتشم، دولتشم خلاف عمل کردن، انسانیت خودشو نباید فراموش بکنه. در واقع این داره عملا این درس قرآنی رو به ما داره میده. ما آیات مشابه این فراوون داریم، ولی خب میخونیم، ولی نشون میده که حتی در دل ارتش یه کسی که کارمند زندان هم باشه، نشون میده که تا کجاها آدم میتونه انسانیت خودشو داشته باشه. عضو زندان، کسانی که با زندانیا که دشمن اونا رو تلقی میکنن، میتونه شرافتشو اونجا زیر پا نذاره، ارزش‌های انسانیشو داشته باشه. خب اینا مطالبیست که من عرض میکنم خوندنیه. این چیزی هم نیست که بگیم که ما میگیم یا مسلمان ها گفتن، خودشون امریکایی دارن میگن داره چه میگذره. یا اون چه که اخیراً تو حدیثه گذشته، در شهر حدیثه تو عراق، که خب یه بمبی منفجر میشه و خب یه امریکایی کشته میشه، ولی اونا روی عصبانیت وارد خونه های مردم میشن، 24 نفر رو کشتن، رگبار بستن. حالا بچه ها، عکس هایی که هست، بچه که تو گهواره هستن، بچه 6 ماهه، 2 ساله، 3 ساله، زنان بیگناه، پیر مردا. خب درسته که همچین جنایتی داره انجام میشه، ولی میبینیم اتفاقا مجله این هفته تایم عکس رو جلدش همین جنایت در حدیثه است. میگه ما رفته بودیم اونجا که آزادی رو برای مردم عراق ببریم، رفته بودیم لیبرالیسم رو اونجا ببریم. این چیزیست که برای اونها ما سوغات داریم میبریم، این وحشیگری ها هست. خب خود اینم درسه. در این حالی که از اونجا آدم تمام وجودش می‌لرزه که چه جنایتی داره انجام میشه، از یه طرف می‌بینه انسان‌های با وجدانی هم هستن، یه شماره مجله اختصاص پیدا می‌کنه، نویسندگانی هستن این مسئله رو دارن برای سطح جهان و برای خودشون دارن بزرگ می‌کنن که ما که مأموریتمون این نبود، ما رفته بودیم اونجا اون مردم رو نجات بدیم از دست صدام، ما که داریم بدتر از او عمل می‌کنیم. خود این تناقضاتی که تو این جامعه وجود داره، این نشون میده نباید به صورت به اصطلاح اکستریمیست آدم برخورد بکنه که حتما این وره یا اون طرفه. یه جامعه وقتی باز باشه، جنایت ها هم جلوش گرفته میشه، جنایت ها هم متوقف میشه، برملا میشه، مهار میشه. خود اینا در واقع نشون میده. آیا باید ببینیم تو جای دیگه دنیا اگه همچین اتفاقی میافتاد، جایی که آزادی نیست، امکان بود کسانی بتونن اینا رو برملا بکنن یا نه؟ اینا آثار برکات آزادیه. وقتی باشه اون وقت میتونن کسانی مقابله کنن. از کسانی دیگه که باز معرفی کرده، جان اگلند،
که عنوان مقالش بود The World's Conscious. یک 48 ساله نروژیه که برای حقوق بشر، برای نجات این جنگ زده های افریقا، هر جای دنیا، مثل این که این وجدان جهانی است که هر جا خبرشه باید بره این طرف اون. البته مفصل نوشته جزئیات کاراش که از جوانیش هم عضو امنستی اینترنشنال بوده، دفاع از اصل حقوق بشر و زندانیان سیاسی. خب زندگی اینا دونه دونه برای ما درس دیگه. یا مثلا یک ورزشکاری رو، جوی چیک، این قهرمان دوی سرعت، میگه که این چطور وقتی که دوتا مدال طلا گرفت، طلا المپیک، مدالش رو هدیه کرد به بچه های افریقایی که عنوانش هم گذاشته بود حق بازی، میگه اونا حق بازی دارن. و این کار انسانی او باعث میشه که یه دیم تحریک میشن، یه فاند بزرگی به وجود میاد، رقم بسیار بالایی برای کودکان افریقا که محروم هستن. در زمینهای مختلف، حالا من خسته میشین دونه دونه معرفی کنم که اینا در واقع همه اینا چیزاییست که ما هم داریم، ولی مهم اینه که آدم عملش رو ببینه که دیگران چکار میکنن. خیلی متشکرم آقای بازرگان. در بحث قبلی که داشتیم، بینندگان عزیز خاطرشون اگر باشد که آقای بیل گیتس و بونو رو صحبتشون میکردیم، از دید معنوی یه بحثی کردیم و گفتیم هرچند هم که ما نمیدونیم اینا واقعا اعتقادات به اصطلاح خدای دینیشون در چه حد هست، یعنی ما در اون کپاسیته به قول معروف نیستیم، ولی ممکنه کار خیر زیاد احتیاج به اون مسئله نداشته باشه. یعنی یه کانکلوژنی به این صورت من یادم هست در اون برنامه گذشته گرفتیم، شاید تکرارش بد نباشه. احتمالاً از این افرادی که این بار لیست شدن تعداد قابل ملاحظه‌ای هستند که شما اشاره کردید که نگاه میکنی به خاطر کار خیرشون به اصطلاح اثر مثبت داشتن. حالا کاری نداریم، تایم نوشته بنده و شما میخونیم به همون نتیجه ممکنه برسیم. بله، اون سلکشن، اون سابست رو اگه در نظر بگیریم، ممکنه تو اونها افرادی هستن که به اصطلاح اعتقادات خدایی هم نداشته باشن، یعنی اصلا خدا رو قبول نداشته باشن. درست؟ اینو ما اشاره کردیم، یه بحثی داشتیم، بد نیست فرصتی داریم یه تکراری در اون مورد بکنیم، اصلا کار خیر رو یه مقدار بستش بدیم. بله، ببینید اصولاً بشر اینطوری هست، وقتی توی چارچوبی قرار میگیره فکر میکنه که همه راه های دنیا بسته شده، فقط کسانی که از این دروازه عبور میکنند اینا فقط سعادتمند شدن، باید حتما این مذهب رو داشته باشه تا بهشت وارد بشه، تا سعادتمند بشه، تا خدا قبول بکنه، باید این دین رو داشته باشه. اینو میدونید دیگه، نمیخوام مثال بزنم، معمولا پیروان مذاهب و ادیان همه خلاصه میکنن، مثل اینکه همه راه ها بسته شده، چه یهودی باشه، چه مسیحی باشه، چه مسلمان، چه سنی، چه شیعه، هر فرقه ای باشه این راه ها رو میبنده. در حالی که قرآن چند بار این آیه اومده میگه ان الذین آمنوا، اینایی که به این دین، یعنی به پیامبر اسلام ایمان بیارن، و الذین هادوا، اونایی که یهودی هستن، و نصارا، اونایی که مسیحی شدن، سابعین، اصولا من آمن بالله، هر کسی صرف نظرم حتی از این شریعت های شناخته شده، خالقی را، آفریدگاری را قبول داشته باشه، بدون جهانم با مرگ بسته نمیشه، آینده ایست، جهان ادامه داره، و عمل صالحا، کار مثبتی هم بکنه، فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون، قصه نداره، دردی نداره، مشکلی نیست، بهشتی است، سعادتمند، هر کسی. یعنی دائما قرآن میخواد بگه که این تعصبات رو بذارین کنار، عمل مهمه، انسان مهمه، نه این چارچوبایی که من به تناسب فرهنگ های اقوام مختلف قرار دادم. ولی ما هم میایم اینو میخوایم خلاصش بکنیم، تا یکم کار خوب میکنه میگیم که خب بیل گیتس مثلا آیا قبول داره، دین داره یا نداره. 700 هزار نفر توسط بنیاد اونا از مرگ نجات پیدا کردن در ظرف همین یکی دو سال گذشته. بزرگترین سازمان خیریه که در تاریخ بشر تأسیس شده اینا پایه‌گذاری کردن. یا فرض فرمود بونا که اون دفعه صحبت شد، خب این رهبر ارکستر راک ایرلندی هستش،
ولی 20 ساله که راه افتاده این ور اونور دنیا کنسرت میذارن برای اینکه به مردم فقیر و محروم و جنگ زده افریقا کمک بکنن، حرکت ایجاد کرده، بدهی های 14 کشور رو رفته با رهبرهای کشورها صحبت کرده، بخشیده شده، در سطح میلیاردی اینا دارن کارهای خیرات میکنن. آیا بگیم که اینا پذیرفته شده نیست؟ مگه در چارچوب یک چیزای محدودی انسان میتونه مانور بده؟ در حال اون چی که مطرح هستش، قرآن ما رو هم تعلیم داده بر این که به عمل در واقع باید توجه کرد. یا آیه تو قرآن میگه که افرایت الذی یکذب بالدین، سوره ماعون هست، آیا دیدی اون کسی رو که دین رو تکذیب میکنه؟ آدم وقتی این سخن رو میشنوه به نظرش میرسه لابد یه آدمی هست داره سخنرانی میکنه، کتاب مینویسه، انکار دین رو میکنه، میگه چه دینی، چه خدایی، چه پیغمبری. میگه فذلک الذی یدعو الیتیم، این همون کسیست که یتیم رو از خودش میرانه، یعنی مینیمم عاطفه و احساس رو نداره، به جایی که در آغوش بگیره یتیم رو، یتیم رو دور میکنه از خودش. ولا یحض علی طعام المسکین، اصلا انگیزه‌ای برای سیر کردن شکم گرسنگان نداره. یعنی تکذیب دین میگه مساویس با بی‌اعتنایی به یتیم و بی توجهی به گرسنگان جامعه. میگه دین یعنی همین که وجدان داشته باشی، یعنی نمیشه که آدم یه چیزایی رو از نظر تئوری پذیرفته باشه ولی عملا خلاف اون گام بگذاره. بعد میگه فویل للمصلین، وای بر نمازگزاران، وای بر نمازگزاران. پس نشون میده اهل نمازه، ولی چون عملا خیرش به کسی نمیرسه میگه عملش تکذیب دینه، ولی ممکنه 100 تا قسمم بخوره که من بهترین دین دارم. چون تکذیب ما لفظی تصور میکنیم، ولی تکذیب عمل انسانه. میگه بین حرفش، ادعاش و اظهار ایمانیش با عمل زندگیش تفاوت وجود داره، این عملا در واقع یکی نیست. قرآن به طور کلی مثلا مطرح میکنه، سه چیز گفته که اگر انسان این سه چیز رو داشته باشه سعادتمنده نزد خدا. میگه من اعطا، کسی عطا بکنه، یعنی اهل بخشش باشه، به قول معروف میگن دستش تو جیبش بره، بتونه کمک بکنه به دیگران. نمیگه مسلمون، یهودی، مسیحی، با دین، بی دین، هر کسی که اعطا، بده. بعد تقا، تقا یعنی ترمز، یعنی کنترل، سلف کنترل، هر کی بتونه خودشو کنترل کنه، اگه عصبانی شد خودشو کنترل بکنه، اگه هوسی کرد توجهش به کسی افتاد که همسر دیگری هست، دختر کسی دیگه است، خود کنترلش از دست نده، شکمش و شهوتش و قدرت طلبیش و شهرت طلبیش، یعنی خودش رو کنترل بکنه. پس درس چیز اول، ویژگی اول اینه که آدم بتونه از خودش بیاد بیرون، بتونه اون چیزایی که کار کرده، زحمت کشیده، تلاش کرده، درآورده، همه رو نخواد خودش خرج بکنه، به دیگران هم بپردازه. دوم همونطور که عرض کردم خودش رو کنترل بکنه. سوم صدق بالحسنا، هر چی که زیباست، هر چی که حسنه تصدیق بکنه، نه با زبان. یعنی اینطور نباشه که اگر من این کارو بکنم، اگر من رئیس باشم، من جلو باشم، حمایت میکنم. به قول معروف میگن دیگه که برای من نجوشه بذار برای سگ بجوشه، نیست؟ نه، هر چیزی که میبینه خوبه، هر کسی کار خوب میکنه بیاد حمایتش بکنه، حالا هر جای دنیا هست. میگه اصولا وجودش، ذاتش تأیید کننده، تقویت کننده خوبی ها باشه. میگه فسن و یسر هون للیوس را، این تو قلتک میفته، همه این وجودش رو آسون میکنیم برای آسونیا، اصلا صحبت دین نمیکنه. و برعکس به جای اعطا میگه بخله، کسی که بخیل باشه، نم پس نده، خیرش به کسی نرسه. وستغنا، خودشو بی نیاز از این بدونه که تابع نظامات و قانون و مقرراتش، من هر کار دلم بخواد میکنم، غلط کردن میگن این کارو بکن، این کارو نکن. یعنی انسان یک، خیرش به هیچ کی نرسه، دو، کسر شأنش بیاد، انقدر تکبر داشته باشه که هرچی خودش دلش میخواد، نخواد بیاد پایین، فروتنی بکنه در برابر قانون. سومی کذب بالحسنا، نیکی رو عملا تکذیب بکنه، چون با منیتاش تعارض پیدا میکنه. میگه اینم تو دست انداز سختی میفته. ببینید چقدر کلی داره میگه، سه اصل، دادن یا ندادن، تابع قانون و نظامات بودن یا نبودن، خوبی ها رو حمایت کردن یا نکردن، انسان رو با همین تعریف میکنه.
متاسفانه ما عادت کردیم، یعنی دینداری رو در یه چیزای خیلی فرعی میبینیم، در یه چیزایی که حاشیه دینه. در واقع برای ما دینداری اینه که یک سلسله آداب و تشریفات رو انجام بدیم، یک سلسله زیارت ها رو بکنیم. شاید برای کسانی مهمترین کار خدایی این باشه که مثلا هر سال بلندشن برن عمره، برن حج. حج خب بالاخره هست، جزء به اصطلاح احکام اسلامه، ولی جایگاهش کجاست؟ آیا باید هر سال رن؟ یه دفعه فکر میکنم بزرگترین کار دینی اینه که برن کربلا، برن نجف، برن مشهد. نمیخوام بگم نباید رفت، بحث اینه که جایگاه اینا کجاست. تو قرآن یه آیه هست میگه که اجعلتم سقایت الحاج و امارت المسجد الحرام. دو چیزی که به نظر ما خیلی خیلی مهم میاد، یکی حالا در اون دوران 1400 سال پیش داره میگه، آب دادن به زائران تشنه لب خانه خدا. حالا که خب لوله کشی شده، آب و چه خرجایی عربستان سعودی کرد، 1400 سال پیش آب نبود اونجا، یه چشمه کوچیک زمزم. حالا کسی به این زائرانی که از این ور اون ور دنیا اومدن، هوای داغ استوایی سوزان، بره آب بهشون بده؟ فکر میکنیم به مهمانان خدا آدم اگه سرویس بده، خدا دیگه خیلی متشکر خواهد شد، نیست؟ کسی اگه مهمونای خونه ما رو بیاد کمک بکنه، سرویس بده مهمونای شما، آدم هزار جور تشکر هم ازشون میکنه دیگه. خدا میگه شما آب دادن به زائران و اصلا هیچی، ساختن خانه من رو، امارت المسجد الحرام. کسی بیاد مسجد الحرام و خانه خدا رو، مکه رو بسازه، توسعه بده، چند تا طبقه بذاره. میگه شما این دوتا رو مساوی قرار دادید با کسی که ایمان داره و در راه خدا تلاش میکنه؟ لا یستبون، هرگز مساوی نیست. یعنی کسی که در محیط امن اومده، خودش به امنیت رسیده، دیگران از دست و زبانش به امنیت اومدن، داره در راه حق جهاد میکنه، تلاش میکنه، میگه اصل اونه، زیارت خانه من، پذیرایی از مهمانان من، اصلا ساختن خانه من. خدا میگه اینا که کار نیست، اینا که مساوی با اون نیست. حالا ما فکر میکنیم زیارت قبر نبی مثلا، زیارت عمره رفتن، باز نمیخوام بگم اینا رو نباید رفت، بحث من اولویت هاست، یک دو سه چهار کردن هاست، اینا به جای خودش ضروری آدم بره احترام بذاره به رسولش، پیشگامش، ادای احترام بکنه، یاد بگیره، درس بگیره، اونا الگو و اسوه های ما بودن دیگه. ولی ما دینداری رو در این تشریفات فکر میکنیم اگر یک کسی پاش مثلا به کربلا رفت، این دیگه تو غرفه های بهش جاش هست. خب حالا رفتی اونجا، البته اگه درس گرفتی، آموزشی گرفتی، سعی کردی تو اون مسیر بری و عملا هم تو زندگی نشون دادی که از پیروان واقعی امام حسین هستی، در برابر ظلم وایسادی، به خاطر عدالت، به خاطر حقوق مردم، رأی مردم تلاش کردی، البته نجات پیدا کردی، ولی با رفتن یه گشتن یه جا و دست زدن و با بوسیدن نمیدونم آستانه و اینا که دین نیستش. در واقع مشکل اینه که نمیخوام حالا ایران خودمون رو بگم، یعنی جوامع سنتی دیندار متاسفانه قالب‌ها رو به عنوان دین تلقی کردن، به یک سلسله آداب، اوراد، تکرار یه الفاظی، یه دعاهایی نشستن و بیکار شدن و متوسل به یه اشخاصی که اونام در زندگیشون نه اهل پزشکی که نبودن که بنده اگه بیمار شدم برم سراغ اونا. خود حضرت علی وقتی ضربه خوردن یه پزشک یهودی بود آوردن، او تبابت کرد، نسخه داد، خود اونا مریض می شدن می رفتن سراغ کسان دیگه. ولی حالا ما فکر میکنیم راه حلش اینه که اگه این گرفتاری ها رو پیدا کردیم، مشکل مالی داریم، درست مثل این که اون بزرگان که همه اونها الگوهای اخلاق ما، الگوهای زندگی ما بودن، اسوه بودن، به جای که دنبال اونا بریم، درس زندگی از اونها بگیریم، اونا رو سرمشق زندگی قرار بگیریم، اصلا کاری به این که اونا چی کار کردن، چه فرمایشاتی داشتن، چه راهی پیش ما گذاشتن، اصلا کاری به اونا نداریم، فقط حاجته، فقط توسل برای رفع حاجت ها. من مشکلم چیه؟ گرفتاری مالی دارم، یکی زن بخواد، یکی شوهر بخواد، یکی مریض داره، درست مثل این که خدای کسانی رو گذاشته باشه برای این حوایج مادی. یعنی تبدیل به یک همچین جریانی شده. خب علت این که ما هم عقب افتادیم و پیشرفت نمی کنیم اینی که به یه چیزی توجه کردیم که در حساب خدا جایگاهی نداره، مهم پیروی واقعی از اونا و عمل اوناست.
خلاصه این که البته قرآن میگه عمل صالح موقعی نزد خدا پذیرفته میشه که این ناشی از یک نیت پاکی باشه. همه جا میگه و هو و مؤمنون، کسی بله. که کار صالح میکنه مشروط بر این که ناشی از یک جایگاه ایمانی باشه. و اینا یک کسی ممکنه بیمارستان هم بخواد بسازه، ولی هدفش اینه که اینجا این بیمارستان میسازه، زمینای این منطقه که متعلق به اونه قیمتش میره بالا، متری 10 تومنش میشه متری 1000 تومن. یه بیمارستان هم میاد میسازه که همه متوجه اونجا بشن، اونجا تبدیل به یه شهری بشه. خب نیت باز منافع فردی خودش هست، سودجویی هستش. یا یه کسی میخواد نماینده بشه، میره حالا برای یه عده کارهای خیرات و خدمات میکنه که تو روزنامه‌ها تبلیغ بکنن که این آقا مثلا شخص خیریه، آرای مردم رو بیشتر جلب بکنه. از نظر خداوند میگه اون چیزی که نیت خیر درش باشه. به هر حال امثال بنو یا دیگران رو خدا میدونه که ته دلشون، ولی به هر حال اون کسی که ثروتمندم خودش بوده با هزار جور میتونسته خوشگذرونی هم بکنه، ولی میره ماها در افریقا میمونه، خودش همسرش، این نشون میده که بالاخره به یه ارزش هایی که خدا سرچشمه این ارزش هاست اعتقاد داره دیگه. ما با تعصبات خودمون میخوایم آدم ها رو دستبندی رو کنیم، کنار بذاریم. در حال اگرم پیش خدا کار صالح کسانی چون نیتشون ناپاک بوده فاقد ارزشه، ما که در دل اشخاص نیستیم، ما که نمیتونیم بفهمیم به چه نیتی این کاری کرده. بنابراین وظیفه ما هست که به هر کسی هر کار خیلی میکنه، مثبتی میکنه، با هر ملیتی، با هر دین و مذهبی تشویقش کنیم، تاییدش بکنیم، حمایتش بکنیم و ازش هم درس بگیریم. ما جای خدا نشستیم که بخوایم سفید سیاه بکنیم. درست. خیلی متشکرم آقای بازرگان. در مورد این عمل صالح که شما اشاره کردید در یکی دو مورد، من نگاه قبلا کردم، یه چی در حدود 80 و چند بار این در قرآن آمده، بله. این و مشتقاتش به اصطلاح، یعنی چیز مهمی است و همونجور که گفتید یه مقدار فالو شده قبل و بعدش با به اصطلاح مسئله، یعنی گفته که ایمان آورده ها شما عمل صالح انجام، یعنی تحت اینو، یعنی فقط ایمان شما کافی نیست، احتیاج به یه ایمپلمنتیشن داره که عملا به نظر میاد عمل صالح اون ایمپلمنتیشن اون عقاید شما هست، حالا اونی که به اصطلاح اعتقاد مذهبی داره. یه چیز دو تا آیهش که خیلی جالب به نظر من بود، فکر کنم سوره جاسیه هستش چه؟ که من عمل صالحا فل نفسه، اینجا و همینو تو فصلت شماره، یعنی آیه شماره 46 فصلت هست و جاسیه شماره 15. بله. یعنی این برمیگرده به اون، من فکر میکنم صحبتی که شما کردی که نیت، یعنی شما فکر نکن که عمل خیر انجام داری میدی به کسی دیگری کمک میکنی، برای خودته تو داری به خودت کمک میکنی، یک چیزی خودت رو سبک میکنی با انجام اون عمل. حالا اگه از این دید نگاه کنید، اون عمل شما به اصطلاح کمکی که به غیر میرسه اون کانسیکونسه به اصطلاح کار شما، یعنی در واقع این داره توجه رو میده که این فکر نکن منت ندار تو، این یکی باید از تو ممنون باشه، یعنی بله. تو باید از کسی ممنون باشی که کمک تو رو گرفته، یعنی اینطور معمولا عکسش هست، شما انتظار تشکر دارید موقعی که کمک میکنه، در صورتی بله. که اگر از نیت پاک باشه قاعدتا طرف ریسیور به اصطلاح شما بایستی از ریسیور تشکر کنید. بله دقیقا، اتفاقا بله، تصور عمومی اتفاقا همین هستش که علت این که خداوند گفته که به دیگران کمک بکنید، خب چون یه دهی محرومن ما باید این کار بکنیم، خب خدا خودش میتونه که این مسئله را خیلی راحتر حل بکنه، انقدر ثروت بریزه در زمین که هیچ کسی نیازمند نباشه، ولی انفاق خدمات به صلاح خدمت به دیگران بیش از همه نیاز خود دهنده هستش. مثلا در یه جای قرآن میگه که انفقو من طیبات ما کسبتم، از بهترین اون چیزایی که
به دست آوردید بدید. میگم هرگز اراده نکنید چیزی که خودتون مصرف نمی کنید، دوست ندارید به کسی بدید. ممکنه من فکر بکنم که خب حالا من این چیزو لازم ندارم، این لباس رو نمیدونم، این غذا رو، به درد او که میخوره، او خیلی هم خوشحال خواهد شد. قرآن میگه هرگز این کارو نکنید. چرا؟ برای اینکه تو خودخواهی خودت موندی، چیزی که خودت مصرف نمیکنی. میگه الا ان تغمزو فی، مصرف هم کنی چشمتو مثلا اخ میکنی، دوست نداری. این معناش اینه که سطح من بالاتر از اینه که این لباسو بپوشم این کار، ولی اون اشکالی نداره. یعنی همچنان در خودخواهی و این تکبر طبقاتی خودت میمونی. میگه از بهترین اون چی که داری. یا در یه جا میگه که لن تنالوا البر، هرگز به مرحله نیکی سرشار نمیرسید، حتی تنفقوا مما تحبون، از اون چی که دوست دارید بدید. یعنی بشر موقعی رشد میکنه که از خودش بیاد بیرون. تقرب به خدا، قرب یعنی نزدیکی. مادم چطور به خدا میتونه نزدیک بشه؟ هرچی از خودش دور بشه، هرچی پا بذاره روی منیتهای خودش، به خدا به عنوان سمبل ارزشها، اون خیر مطلق، رحمت مطلق نزدیک بشه، طبیعتاً گام به جلو گذاشته. و یه نکته این دیگه هم این هستش که قرآن میگه عمل صالح بکنید، نگفته چی کار بکنید، گفته من عمل از صالحات، صالحات هم جمعه، هیچ جا نگفته که چی کار بکنید. کلمه اصلاح، صالح در برابر فساده، فاسد هست. یعنی دوربرتون، به جامعتون، به زمانتون نگاه کنین، اشکال کجاست؟ مردم بی سوادن، سواد آموزی میشه عمل صالحات. مردم فقیرن، کمک به دیگری میشه عمل صالحات. دیکتاتوری توی مملکتی هست، مبارزه اجتماعی سیاسی میشه عمل صالحات. چه مشکلی دامنگیره؟ فساد و فحشا هستش، کار اخلاقی میشه عمل صالحات. یعنی مشخص نکرده بر حسب نوع نیاز زمانه، کدوم زمان، کدوم مکان، درد چیه، آفت و بیماری چیه، و از دست من نوعی تو اون محیط چی برمیاد، اون میشه عمل صالح من. بنابراین باز میدان عقلانیت خود انسانه که باید ببینه خدمت من تو این جامعه چی هست، و در هر دوره هم فرق میکنه. تو ایران الان یه مسئله است عمل صالح، تو عراق یه مسئله است، تو امریکا یه مسئله است. هر ایرانی موقعیتش فرق میکنه، تو ایران بره وظیفش، نقشش نزد خدا یه چیز دیگه است، فرق میکنه با اون چی که اینجا هست، و تو کشورهای دیگه هم همینطور. بنابراین دامنش خیلی گسترده است. یه نکته ای رو که من شاید اضافه کنم، عمل صالح همونجور که شما گفتین هرچی هست، باید در خود انسان تحول ایجاد کنه. یعنی اگر شما کاری رو انجام دادید و در شما تحولی، یعنی خودت احساس نکردی تغییری در شما ایجاد شده، قاعدتا اون نباید عمل صالح باشه، باید تغییری در خود انسان ایجاد کنی. به هر حال آقای بازرگان خیلی متشکر از وقتتون، و فکر کنم بحث جالبی بود که یه مقدار ادامه دادیم، بحث حاشیه‌ای در ارتباط با عمل خیر بود که فکر میکنم مفید بود تا حدی، شاید بیشتر در فرصت دیگری بتونیم ادامهش بدیم. خواستم اینم نکته دیگری هم شما اضافه میخواید به این بحث بفرمایید، وگرنه اگر نباشه میتونیم. بله خب این بحثا دامنه درازی داره، ابعاد مختلفی میتونه داشته باشه، ولی فکر میکنم تا همینجا کفایت بکنه. اگر بحث های دیگه ای، سوالاتی مطرح شد ناظر به این بحثی که این جلسه داشتیم، خواست خدا در جلسات بعد پیگیری میکنیم. برها تشکر میکنم از توجهتون و امیدوارم که بحث مفیدی تونسته باشیم خدمتون ارائه بدیم. موفق و شاد باشید. خیلی متشکر از توجه شما به این برنامه، امیدواریم در فرصت دیگری دوباره با شما باشیم. خدا نگهدار، روز و شبهای خوشی داشته باشید.